سلام خدمت همگی. یه چند تا نکته می‌خواستم بهتون بگم که این نمونه آسیاب چرا خیلی موتورش میسوزه. یه نکته اولش اینه که شما مثلا یه چیز سفت یا سنگینی یا یخ زده اگه باشه می‌نوزین داخل رو موتور فشار میاد و این باعث سوختنش میشه. نکته دوم اینه که این موتور توان اینو ندارن که زیاد روشن باشن. باید مثلا یه دور استفاده که میکنین یه چند دقیقه بذارین استراحت کنه تا خنک بشه. نکته بعدی هم اینه که این کلیده، اگه کلیده مشکل داشته باشه قطع وصل بشه یه هم باعث سوختنش میشه تو موتورتون از دست میره. و هر چند یک بار یه چند تا قطره روغن بریزین بالاش، این بالا هم بازش کنین. این بالا که باز کنین یه بوشی داره باید دورش روغن بزنین. این نکته رو رعایت کنین. یکی دیگه هم نکتهش این تیغش که کند میشه شما باید حتما این تیغه رو سریعا عوضش کنی که رو موتور فشار